من همیشه به این فکر میکنم که نقاشی اصلا چجوری پیدا شد توی بشر، در کنار بشر. اون وجه تراپیش در حقیقت قوی ترین قسمتشه و تو به طور ناخودآگاه، اصلا خاصیت هنر اینه، حالا نقاشی من اسم بردین این واژه رو به کار میبرم، هنر میاد که تمام اون بخش‌های سنگین و به اصطلاح تومور مانند تو رو خارج کنه و تو رو به یک آرامشی برسونه. حالا این طبیعتاً با زیبایی توامه، با لذت توامه، ولی داره دورانی که بسیار سخت و سنگینه. یعنی شاید با یه آدم عادی در مورد تمام مراحلش صحبت کنی، کسی که مثلا درگیری هنری، خلق اثر هنری نداره، باهاش صحبت کنی شاید نپذیره، چون اون دورانه که سخته، واقعا سخته، اینقدر جانکاهه که شاید قانع نشه که به لذتش نچربه به اون بخش سنگینش. ولی اینکه چرا من اصلا نقاشی میکنم، فکر میکنم یک ناگزیریه این. یعنی خیلی کسی که داره فعالیت هنری انجام میده یا فعالیت مثلا نقاشی داره میکنه، خیلی گزینش نمیکنه، بیشتر مرکب یه هنرمند تا راکب. اولین جرقه ها که در قالب یک اسکیس هستش، یک یادداشت کوچک سرسری، ممکنه 4 تا خط باشه، چیزی که بخواد نشانی از اون بخش ذهنیت باشه، این میاد روی کاغذ، بعد اتود میشه روی اون. یعنی من اینطوریم، من اینجوری کار میکنم، اتود میکنم رو کار، بعد بازی میکنم تازه با متریالم. یعنی تو اون بازی کردنه این انگار خودش رو پخته تر میکنه، شرایط بهتری برای تجسم پیدا کردن پیدا میکنه و زمانی که تو داری اونو اجرا میکنی شاید کم هیجان ترین قسمتش باشه، من اینطوری براتون بگم، یا لااقل هیجانی که موقع کشف و شهود و پروروندن این توی ذهنت و روی کاغذ تو اینا داری انجام میدی یا رو متریال دیگه ای داری انجام میدی. بعضی موقع هم هستش که کار جستوال انجام میگیره، یعنی بلافاصله انجام میگیره. یعنی اینکه تو یه چیزی مثل ماهیا، برای من اینطوری بود، ماهیا من اتودی نداشتم براش، می اومدم مقابل بوم، یعنی انقدر اینا کامل بودن، اون درگیری ذهنی من انقدر زیاد بود که نمیتونستم من اتود کنم. برای چی؟ من که نمیخواستم زیاد بکشم، انقدرم موضوع تلخ بود، انقدرم ذهن من تلخ بود، انقدرم این درگیری ها منو آزرده کرده بود که دلم میخواست فقط بریزمشون بیرون. میدونید؟ یعنی فرصتی نداشتم من چی رو بپرورونم، چیزی که پرورونده شده من به صورت یه چیز سنگین و اگزجره توی تو وجود داره و میخوای بیانش بکنی. میگم پروسه های کارهای مختلف فرق میکنه. الان خیلی شاعرانه تر این پروسه نسبت به دوره‌ای که من شروع کرده بودم به کار. یه کودک رو که شما نگاه میکنی
میخونین تمام بک‌گراند ذهنش. ولی با یه آدم 70-80 ساله که به حرف میزنی، نگاهی بهت میکنی که تو احساس میکنی لایه لایه چیزها هستش که این داره همینجوری عمق قضیه رو داره میدم. حالا اینو به عنوان یک تعریف ندارم. توی اجرای کارم همینطوره. تو تمام دستاوردهای خودت که از جنس تو شدن، فیلتر شدن، اضافاتش حذف شده، تو مراحل انجام اثرت سراغت میاد و تو رو به یک سهل و ممتنع نزدیک میکنه. یعنی کار رو نگاه میکنی به نظر خیلی ساده است، میتونی انجامش بدی. ولی وقتی این در مورد کارهای استادا که دارم نگاه میکنم و گاهی اوقات تلاش میکنم درکشون کنم، گاهی اوقات مجبور میشم که یه تیکه هایی از اینا رو تجربه کنم، ببینم که میبینم که بسیار پیچیده است. یعنی پیچیدگیش به اندازه دریافتا و کشف و شهودای اونه. ماجرایی هم که داره اتفاق میفته توی اثر از ابتدا دوره‌های به اصطلاح کم تجربه تر تا دوره‌هایی که دیگه خالص شدن. یعنی الان واقعیتش اینه که من اصلا نمیدونم موقعی که دارم نقاشی میکنم چی کار میکنم. یه موقعی میدونستم دارم وزن اینو روش تمرکز میکنم، تعادلش رو تمرکز میکنم، نمیدونم سبک کنتراستاشو دارم. ولی موقعی که الان که دارم کار میکنم اصلا درگیر اینا نیستم. فکر میکنم از جنس قلمم، فکر میکنم از جنس رنگم، فکر میکنم از جنس فرمم. یعنی خیلی احاطه ندارم، بلکه اون چیزی که دیگه تو درگیرش هستی داره بیان میشه. لایه گذاری رنگ ها گاهی اوقات خودم هم میبینم بعد از اینکه انجام دادم چه اتفاق خوبی افتاده، ولی اون اتفاق نیست. اون تمام اون دستاوردهایی است که به مرور انجام شده و تو حالا قائم به ذات انجامشون میدی، زیاد محاط نیستی بهش. یعنی اون بخشیه که حالا حتما اگر من 20 سال دیگه هم زندگی بکنم، حتما 20 سال دیگه روانتر خواهد شد کارا، شاید یه چیزای دیگه ای داشت اگه بتونم باز کار بکنم و ذهنیتم جاری باشه. آثاری ماندگارن که بتونن چیزهای جدید توشون کشف بشه، یعنی در حقیقت مشارکت بکنن با مخاطبشون. میدونید؟ یعنی شما لقمه جویده شده در اختیار دیگران قرار ندید و نمیتونید بدید. ناخودآگاه شما یک مخاطبی دارید توی، حالا این مخاطب ممکنه بگه خودم هستم، خودم برای خودم کار میکنم، ولی این خودم دیگه فرد نیست، خیلی فراتر از فرده. مدیوم من در شروع رنگ روغن بوده همیشه، ولی بعد با اکریلیک آشنا شدم سالها پیش، خیلی سال پیش، موقعی که اکریلیک به ایران اومد و برای اسکیسام از آبرنگ استفاده میکنم و قلم دوات و مدادای آبرنگی همیشه هم همینطور بوده. برای اجرا هر دوتاش قابل استفاده است. گاهی اوقات مجبور میشم که اینا رو میکس بکنم با هم دیگه و هر چیزی که بتونه بیشتر بیان داشته باشه. خب البته مهندسی و اطلاعات ابزاری دارم، یعنی اینا رو توی بخش دیگه‌ای به عنوان بازی‌های کاری من انجام گرفته، یعنی اشراف دارم به این که چه متریالی نباید با هم مصرف بشه، چه مرحله هایی رو باید درست طی کرد. پای آب رو نمیتونی رو رنگ روغن کار بکنی، چسبایی که وجود داره برای زیر کارت استفاده میکنی ممکنه کپک بزنن، از اونا باید پرهیز بکنی. حجم شکنندگی رنگ روغن روی سطح بوم موضوع مهمیه. یعنی در حقیقت چون کار برام با ارزشه، خود به خود به دانش فنی نزدیک شدم که از بین نره، چون بعضیاش واقعا مورد اعتقادمه.
اسمگذاری در مورد کارام موقعی اتفاق میفته که اولین برخورد رو من دارم، یعنی همون دوره اسکیس، اون لحظه ای که یک درگیری بود. مثلا الان در مورد مجموعه شوکم اتفاق زمانی افتاد که من شوک شدم و همون موقع یه عالمه تصویر اومد و یک درگیری من پیدا کردم، یک پرسش درونی پیدا کردم، یک پرسش بیرونی پیدا کردم. باز هم شروع شد به این که من ببینم مثلا من کجا هستم، مثلا حضور دارم، این من نوعی در حقیقت. و این شکل شد مثلا مجموعه آثارم. در مورد نقش نخل، یه نمایشگاهی داشتم، نقش و نخل، خیلی سال پیش شروع کارهای جنوبم بود. یعنی بعد از اینکه مراجعه به واقعیت کردم، بعد از واقعیت تونستم یه خورده به تخیل نزدیکتر بشم، به آداب و باورها نزدیک بشم، حضور نخل رو هم به لحاظ بافتش، هم به لحاظ موجودیت محتواییش عنوان کارم شد. یعنی اون منو هدایت کرد، نه اینکه بعداً کار کنم ببینم چه چیزی توی کارم بیشتره پس اونو انتخاب کنم. اصلا خیلی منطقی نیست، یعنی در حقیقت خیلی تصنعیه.